سالها دل طلب جام جم از ما می کرد، آنچه خود داشت ز بیگانه تمنا می کرد. گوهری کز صدف کهن و مکان بیرون است، طلب از گم شدگان لب دریا می کرد. مشکل خویش بر پیر مغان بردم دوش، کو به تایید نظر حل معما می کرد. دیدمش خرم و خندان قدح باده به دست، اندر آن آینه صد گونه تماشا می کرد. گفتم این جام جهان بین به تو کی داد حکیم، گفت آن روز که این گنبد مینا می کرد. بیدلی در همه احوال خدا با او بود، او نمیدیدش و از دور خدایا می کرد. این همه شعبده خویش که می کرد اینجا، سامری پیش عصاید بیضا می کرد. گفت آن یار کز او گشت سردار بلند، جرمش این بود که اسرار هویدا می کرد. فیض روح القدس سرباز مدد فرماید، دیگران هم بکنند آنچه مسیحا می کرد.
گفتمش سلسله زلف بتان از پی چیست؟ گفت حافظ گله‌ای از دل شیدا می کرد. در ازل پرتو حسنت ز تجلی دم زد، عشق پیدا شد و آتش به همه عالم زد. جلوه‌ای کرد رخت دید ملک عشق نداشت، عین آتش شد از این غیرت و بر آدم زد. عقل میخواست کز آن شعله چراغ افروزد، برق غیرت بدرخشید و جهان برهم زد، برهم زد. مدعی خواست که آید به تماشاگه راز، دست غیب آمد و بر سینه نامحرم زد. دیگران قرعه قسمت همه بر عیش زدند، دل غم دیده ما بود که هم برغم زد. چاه زنخدان تو داشت، دست در حلقه آن زلف خمن در خم زد. حافظ آن روز طرب نامه عشق تو نوشت که قلم بر سر اسباب دل خرم زد.
است که بود، حقه مهر بدان مهر و نشان است که بود. عاشقان زمره ارباب امانت باشند، لاجرم چشم گوهربار همان است که بود. از صبا پرس که ما را همه شب تا دم صبح بوی زلف تو همان مونس جان است که بود. طالب لعل و گوهر نیست وگرم خورشید همچنان در عمل معدن و کان است که بود. کشته غمزه خود را به زیارت دریا، زان که بیچاره همان دل نگران است که بود. رنگ خون دل ما را که نهان می‌داری، همچنان در لب لعل تو عیان است که بود. زلف هندوی تو گفتم که دگر ره نزند، سالها رفت و بدان سیرت و آسان است که بود. حافظا بازنما قصه خونابه چشم که بر این چشم همانا روان است که بود.
از گفته خود دلشادم، بنده عشقم، از هر دو جهان آزادم. طایر گلشن قدسم، چه دهم شرح فراق که در این دامگه حادثه چون افتادم. من ملک بودم و فردوس بر این جایم بود، آدم آورد در این دیر خراب آبادم. سایه توبی و دلجویی هور و لب حوض به هوای سر کوی تو برفت از یادم. نیست بر لوح دلم جز الف قامت دوست، چه کنم حرف دگر یاد نداد استادم. کوکب بخت مرا هیچ منجم نشناخت، یارب از مادر گیتی به چه طال سادم. تا شدم حلقه به گوش در میخانه عشق، هر دم آید غمی از نو به مبارک بادم. میخورد خون دلم مردمک دیده سزاست، که چرا دل به جگر گوشه مردم دادم. کن چهره حافظ به سر زلف ز اشک، ورنه این سیل دمادم ببرد بنیادم. طایر دولت اگر باز گذاری بکند، یار باز آید و باز قراری بکند. دیده را دستگه در و گوهر، گرچه نمد بخورد خونی و تدبیر نثاری بکند. دوش گفتم بکند لعل لبش چاره من، عاطف غیب داداد که آری بکند. کس نیارد بر او دم زند،
قصه ما، مگرش باد صبا گوش گذاری بکنم. دادم باز نظر را به تذروی پرواز، باز خواند مگرش نقش و شکاری بکنم. شهر خالی ز عشاق بود که از طرفی مردی از خویش برون آید و کاری بکنم. کو کریمی که ز بزم طربش غم زده ای جوره ای در کشد و دف خماری بکنم. یا وفا یا خبر وصل تو یا مرگ رخی بود آیا که فلک زین دوست کاری بکنم. حافظا گر نروی از در او هم روزی، گذری بر سرت از گوش کناری بکنم. یار باز آید و با وصل قراری بکنم. ز کوی یار می آید نسیم باد نوروزی، از این باد ار مدد خواهی چراغ دل برافروزی. چو گلگر خورده ای داری خدا را صرف عشرت کن که قارون را غلط ها داد سودای زراندوزی. ز جام گل دگر بلبل چنان مست می لعل است که زد بر چرخ فیروزه صفیر تخت فیروزی. به صحرا رو که از دامن غبار غم بیفشانی، به گلزارایی که از بلبل غزل گفتن بیاموزی. چو امکان خلود ای دل در این فیروزه ایوان نیست، مجال عیش فرصت دان به فیروزی و بهروزی. به فیروزی و بهروزی. سری به کام بخشی چیست در چه کام خود کردن، کلاه سروری
در پرده میگویم چو گل از غنچه بیرون آ که بیش از پنجوزی نیست حکم میر نوروزی. ندانم نوحه قمری به طرف جوی باران چیست، مگر او نیز همچون من غمی دارد شبان روزی. میدارم چو جان صافی و صوفی می کند ای بش خدایا هیچ عاقل را مبادا بخت بد روزی. جدا شد یار شیرینت کنون تنها نشین ایشم که حکم آسمان این است اگر سازی و گر سوزی. به عجب علت مرساد ز اسباب تر محروم، بیا ساقی که جاهل را هنی‌تر میرسد روزی. می اندر مجلس آصف به نوروز جلالی نوش که بخشد جرعه جامت جهان را ساز نوروزی. نه حافظ می کند تنها دعای خواجه تورانشاه، ز مدح آصفی خواهد جهان عیدی و نوروزی. جنابش پارسایان راست محراب دل و دیده، جبین صبح خیزان راست روز فتح و فیروزی. سلامی چو بوی خوش آشنایی بر آن مردم دیده روشنایی. درودی چو نور دل پارسایان بدان شمع خلوتگه پارسایی. دلم خون شد از غصه ساقی کجایی. ز کوی مغان رخ مگردان که آنجا فروشن مفتاح مشکل گشایی. آشنایی کجایی عروس جهان گرچه در حد حسن است، ز حد میبرد شیوه بی وفایی. دل خسته من گرش همتی هست
که در تابم از دست زهد ریایی. رفیقان چنان عهد صحبت شکستند که گویی نبود از خود آشنایی. مرا گر تو بگذاری ای نفس تامه، بسی پادشاهی کنم در گدایی. بیا آموزمت کیمیای سعادت، ز هم صحبت بر جدایی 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 جدایی. مکن حافظ از جور دوران شکایت، چه دانی تو ای بنده کار خدایی. خدایی خدایی آشنایی آشنایی ای خرم از فروغ رخت لاله زار عمر، بازا که ریخت بی گل رویت بهار عمر. هستی دگر سرش چو باران چکد رواست، کاندر غمت چو برق بشد روزگار عمر. این یک دو دم که مهلت دیدار ممکن است، دریاب کار من که نپیداست کار عمر کار عمر کار عمر. تا که می صبوح و شکر خواب بامداد، هوشیار گرد هان که گذشت اختیار عمر. دی در گذار بود و نظر سوی ما نکرد، بیچاره دل که هیچ ندید از گذار عمر. اندیشه از محیط فنا نیست هر که را
نقطه دهان تو باشد مدار عمر. در هر طرف ز خیل حوادث کمینگهیست، زان رو نان گسسته دوانت سوار عمر. بی عمر زندم من و این بس عجب مدار، روز فراق را که نهد در شمار عمر. حافظ سخن بگوی که بر صفحه جهان این نقش ماند از قلمت یادگار عمر. یادگار عمر. یادگار عمر. یوسف گم گشته باز آید به کنعان، غم مخور. کلبه احزان شود روزی گلستان، غم مخور. غم مخور. ای دل غم دیده حالت به شود، دل بد مکن. وین سر شوریده باز آید به سامان، غم مخور. غم مخور. گر بهار عمر باشد باز بر تخت چمن، چتر گل در سر کشی مرغ خوشخوان، غم مخور. غم مخور. دور گردون گرد و روزی بر مراد ما نرفت، دائما یکسان نباشد حال دوران، غم مخور. آن مشون امید چون واقف نی از سر غیب، باشدن در پرده بازی های پنهان، غم مخور. ای دل ار سیل فنا بنیاد هستی برکند، چون تو را نوح است کشتیبان ز طوفان، غم مخور. غم مخور. در بیابان گر به شوق کعبه خواهی زد قدم، سرزنش گر کند خار مغیلان،
گرچه منزل بس خطرناک است و مقصد بس بعید، هیچ راهی نیست کان را نیست پایان. غم مخور، حال ما در فرقت جانان و ابرام رقیب، جمله میداند خدای حال گردان. غم مخور، غم مخور. حافظا در کنج فقر و خلوت شبهای تا بود وردت دعا و درس قرآن. غم مخور. ای در رخ تو پیدا انوار پادشاهی، در فکرت تو پنهان صد حکمت الهی. کلک تو بارک الله بر ملک و دین گشاده، صد چشم آب حیوان از قطره سیاهی. بر اهرمن نتابد انوار اسم اعظم، ملکان توست و خاتم. فرما هرچه خواهی در حکمت سلیمان، هر کس که شک نماید بر عقل و دانش او خندند مرغ و ماهی. باز ارچی گاه گاهی بر سر نهد کلاهی، مرغان قافدرانند آیین پادشاهی. جیغی که آسمانش از فیض خود دهد و تنها جهان بگیرد بی منت سپاهی. کلک تو خوش نویسد در شأن یار و یار، تعویذ جان فزایی افسون بنکوی.
ای عنصر تو مخلوق از کیمیای فزه وی دولت تویی من از وسمت تباهی ساقی بیار آبی از چشمه خرابات تا خرقه ها بشوییم از عجب خانه باهی عمریست پادشاه ها کز می تهیست جاما این عکس بند دهی بس محتسب گواهی برکان اومدن افتد یاقوت سرخ را بخشند رنگ کاهی یارم دلت ببخشد در عکس شب نشینم گرهان بند فرسی از باد صبحگاهی جایی که ورد اسیان بر آدم سفیزد ما را چگونه زیبد با اوی بیگناهی حافظ چو پادشاهت گهگاه میبرد نام رنجش ز بخت ننما عذاب عذرخواهی
زهی خجست زمانی که یار باز آید، به کام غم زدگان غمگسار باز آید. به پیش خیل خیالش کشیدم ابلق چشم، بدان امید که آن شه سوار باز آید. باز آید، باز آید، یار یار باز آید. اگر نه در خم چوگان او رود سر من، ز سر نگویم و سر خود چه کار باز آید. مقیم بر سر راهش نشسته‌ام چون گرد، بدان هوس که بدین رهگذار باز آید. باز آید، باز آید، بدین رهگذار باز آید. دلی که با سر زلفین او قراری داد، گمان مبر که بدان دل قرار باز آید. چه جورها که کشیدند بلبلان از دی، به بوی آن که دگر نوبهار باز آید. ز نقشبند غذا هست امید آن حافظ، که همچو سر به دستم نگاه باز آید. باز آید، باز آید، نگاه باز آید.
آیم باز آید باز آید یار باز آید زه خجست زمانی که یار باز آید